هستم. اینجا چنل سیناره. درود. بله، بالاخره به یکی از هدفهای تابستونم رسیدم، خرید گیتار. روز اولای تیرینا بود که داخل هدفهای تابستون امسالم نوشته بودم یاد گرفتن پریمیر، که این ویدیو داره تو پریمیر ضبط. و پایین‌ترش این بود که یه ساز یاد بگیرم. رفتم سراغ ویولون، پیانو و یک سری سازهای دیگه. دیر شد که بتونم پول جمع بکنم، ولی بالاخره نتونستم گیتار بخرم. این ویدیو خیلی کوتاهه، خیلی کوتاهه و اصلا سبک ویدیو نبندید، اصلا لایک بکنید چون باورم نمیشه. صبح پا شدم ویدیو 18 تا ویو خورده بود و چند ساعت بعد شد 7 تا. مگه میشه؟ یوتیوب ما آدمیم، ما ایرانی‌ها آدمیم به خدا. تو این ویدیو قراره که من برای اولین بار، حالا دروغ چرا، من دیشب اینو خریدم و همونجوری الکی، خب میتونم هیچ کسی بلد نیستش، و صبح فقط یک ویدیو که با چی میگن، با این اسما و اینا، مثلا انگشتا مثلا اگه نکنم این میشه، یادم رفت اینجا میشه 6 و 5 همینجوری داشتم که گیتاریستا میدونن و هیچی بلد نیستم. یه ملودی خیلی کوچولویی تونستم یاد بگیرم که اون آخر ویدیو برای این آوترو گذاشتم و قراره یکی از فوق‌العاده‌ترین آهنگای موسیقی دنیا، آهنگ دوزن دریای کارایی رو برای اولین بار با گیتار همینجوری بزنم. حالا این دلیلش چیه؟ اصلا نخوشایند نیست کسی گیتار بلد بزنه با دیدن این ویدیو باید سعی کن نمیری باشه. میخوام این ویدیو رو بذارم داخل چنل و 1 یا 2 ماه بعد، چون قراره هر روز تمرین بکنم، بستگی به پیشرفتم داره، 1 یا 2 ماه بعد بیام یه آپدیتی از این جریان بدم، بعد سیر پیشرفت من تو این ساده تو این چنل نشون داده بشه که اگرم شما مثل من هنوز ساز نداشتید، به ساز دارید شروع نکردین، با من شروع بکنین. همین الان گیتار دارین، گیتارتون رو بردارین پین سرچ بکنین تو یوتیوب یا اون تمرینای کلاستون رو انجام بدین، پیانو همینطور، ویولون همینطور، هر سازی که دارین، که با هم دیگه یه آپدیتی بدیم و بریم بالا. حتی اگر سازم ندارین بریم یاد بگیرین. یعنی اشتباهی بود که من کردم منتظر ساز بودم و آخر اومدم که نه، حتما یاد ساز داشته باشین، میتونی بری اصطلاحات و نوع دست گرفتن رو یاد بگیری. من فعلا نوع به دست گرفتن بعدم عقب. ببخشید اگر نور بده، یه چراغ مطالعه این بره، یه چراغ ساختگی این بره، اون بالا هم بیا از این چراغا که رو سر میذارن نبرن که نور خوب بشه. من فقط یاد گرفتم که این چیزی باید کوکش کنم، که فکر کنم آره کوکه، و چیزی باید دستم بگیرم. پس میریم برای اینکه گوشتون رو بخراشونیم. این صدا میمونه و میره تا 1 یا 2 ماه بعد از اونم مثلا چند سال بعد حتی شاید، و این که خیلی بد زدن قراره بشه ملودی خیلی خفن، و شما هم که تو خونت نشستین و دارین یه ساز یاد میگیرین قراره با یه پیشرفتی بکنین در کنار هم و بریم بشیم چه میدونم بهترین گیتاریست دنیا کیه، نمیدونم بلد نیستم، ولی گیتاریستای خفنی. این ویدیو خیلی کوتاه بود، گفتم لطفاً لایک و سابسکرایب نده. ویدیو قبلی که در مورد فیلم‌ها بود و حتما نگاه کنید، خیلی سری سمر کشیدم، خیلی کم ویو خورد. اسمشو نگفتم. این من دنبال گیتاری ارزون قیمت بودم و گیتار پارسی مدل M5 ایرانی خریدم. فکر کنم نزدیکای 3 خرده‌ای شد. هیچ چیز کارتم پول ندارم و چون اسمش M5 من اسمشو گذاشتم موپی، M و 5 موپی، مثل این دوستمون که سلام کنم اخمی، اختاپوس بود، اخمام بود اون بعدش. اگه ویدیو قبلی باشین میدونید اخمی شد اسمش اخمی، یه چند تا بحثن که بعدا معرفیشون میکنم. و گیتارم نفته شد پومی و فامیلیش شد گوتی، اون همون گیتار گوتی، پومی گوتی. سلام بکن به بچه‌ها. قراره که کار خفن بکنین. یکی از چیزایی که خیلی دوست دارم که یاد بگیرم و مثلا کلی از موزیکای مثلا موزیک لستافاس رو خیلی دوست دارم، یا موزیکای دیگه گیم‌ها و فیلم‌ها رو براتون کاور کنم. منتظر ویدیوهای بعدی باشین. ویدیوهای بعدی الان بهتون میگم در مورد نقاشیه، چقدر چنل هنرمندانه، فیلم، سریال، کتاب، موسیقی، نقاشی دوستتون دارم. بیاین بغلم. خدا نگه.